که هر کسی کمتر اشتباه کنی میتونی برنده بشه. والنسیا نشون داد سرگردن از اونجا امتیاز گرفت. فریبی داد والنسیا. حالا از اون لاک چه شد تصاویر آهسته داشت نشون داد که ما 2 امتیاز یک از دست دادیم. 5-0 کامران 5 امتیاز عقبیم. یه بار دیگه میتونه برگرد. نشست باید زیگیری جانم کامران برو جبران کن. نباید کشی واگذار کنی نتونست. یک بار دیگه باید بشینه برای زیرگیری و اگه یه زیرگیری کنه اینجا یک بار دیگه پاش از تشک خارج میشه. وقفه مسابقه نگاه کنیم. رفت برای زیرگیری با موفق میشه. خواب کنه یا نه خدای من باشه. پا رو تبدیل به امتیاز کن کامران لطفاً. یه 2 امتیاز بگیره شاید بشه نزدیک بشه به این مسابقه. والنسیا باز هم دستش کام